ضمن اینکه تولید حرارت میکنن، استرس رو هم در طیور پایین میارن. سلام. امروز میخوام در رابطه با مزایا و معایب لامپ‌های مادون قرمز نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همونطور که میدونید ورود جوجه برامون اهمیت زیادی داره. جوجه های یک روزه‌ای که وارد سالن میشن، اینها نیاز به دمای بیشتری دارن، نیاز به حرارت بیشتری دارن. اگر ما سیر تحولات مادرهای مصنوعی رو در واقع بریم بررسی کنیم، در اوایل از جت هیترهای معمولی، از خصوصا در مرداری‌های قدیم که ما نظارت اونها رو بر عهده داشتیم، از چهارشاخ‌ها استفاده می‌کردن که خطرات خیلی زیادی داشتن. جوجه‌های بیشتری از بین می‌رفتن، دور چهارشاخ‌ها جمع می‌شدن. متأسفانه آتش سوزی اتفاق می‌افتاد به خاطر اینکه اینها با نفت و گازوئیل در واقع روشن می‌شدند و اگر نشتی میداد کل مرداری رو به آتش می‌کشیدن. اینها مشکلاتی بود که قبلاً در فارم ها وجود داشتند و سیر تکاملی رو اگر ما بریم نگاه کنیم، حالا رسیدیم به لامپ های مادون قرمز که لامپ های بسیار خوبی هستند، اما برای خودشون در واقع مزایا و معایبی هم دارن که در این ویدیو سعی داریم که به مزایا و معایب لامپ های مادون قرمز میپردازیم به اصل موضوع که همون مادرهای مصنوعی و لامپ های مادون قرمز که و به چه علت در واقع اسم اینها رو مادرهای مصنوعی گذاشتن. به خاطر اینکه اینها در واقع با خود مرغ شبیه سازی شدن، شبیه سازی که شما در واقع در طبیعت هم این رو دارید انجام میدید و در طبیعت اینها رو مشاهده میکنید و میبینید که مرغ‌ها جوجه های خودشون رو زیر بال خودشون میکشن و حرارتی بین 32 تا 37 درجه سانتیگراد رو براشون تأمین و مهیا میکنن. همون شبیه سازی ها در داخل سالن هم انجام شده و امروزه در سالن های پیشرفته ما مادر مصنوعی های گازی داریم، بعد مادر مصنوعی های برقی داریم، الکتریکی داریم که برقی هستن. اینها هم تولید گرما و حرارت میکنن و در نهایت امروزه مادر مصنوعی های مادون قرمز به بازار اومدن که اینها برای خودشون یک مزیت‌هایی دارن که اینجا ذکر میکنیم. مورد اولشون این هست که اینها این در واقع لامپ ها یک طیفی و فیلتری رو برای اینها گذاشتن که اینها در واقع نور قرمزی رو بعد اینها بدن برای سالن ها و مرداری ها. نور قرمز رنگ در واقع مطلوب جوجه ها هست و مطلوب مرغ ها هست. در واقع مرغ ها تمایل بیشتری به نور قرمز دارن چون آرام بخش هست براشون. استرس مرغ ها رو در مرداری ها پایین میاره. مورد دوم هست که ضمن اینکه تولید حرارت میکنن، استرس رو هم در طیور پایین میارن. مورد بعدی بحث ضد عفونی هست. لامپ های مادون قرمز معمولا آنتی باکتریال هم هستن، یعنی اینکه باکتری های موجود در بستر یا اگر تو بدن در واقع روی کرک ها و پرهای جوجه ها هم اینها مشاهده بشن، تا حدی باکتری های موجود در بستر و بدن اینها رو هم از بین میبرن. مورد بعدی بحث اتلاف انرژی هست. شما انرژیاتون میاد پایین، یعنی اتلاف انرژیتون در کل سالن میاد پایین. اگر کل هیترهاتون روشن بشه که سالن را شما به دمای 35 درجه و 36 درجه برسونید، با استفاده از مادر مصنوعی شما میتونید با 10 12 تا 20 تا مادر مصنوعی و لامپ مادون قرمز اینها رو در واقع جوجه ها رو دور اینها جمع کنید و به حرارت زیادی هم نیاز ندارید. اینجا یک در واقع حسنی هم که ما داریم، جوجه هایی که در اطراف مادر مصنوعی جمع شدن، این جوجه ها اگر گرمشون بشه اینها از اونجا فاصله پیدا میکنن و به نقاط دیگری از سالن اینها هدایت میشن و میتونن دان و آب و اینها رو همونجا هم بتونن استفاده کنن. مورد بعدی بحث برطرف کردن استرس. وقتی استرسشون برطرف شد، روی سالن شما میبینید که تمامی دانخوری ها و آبخوری ها همشون به رنگ قرمز هستن. اینها برای ماکیان شما، برای طیور شما ایجاد آرامش میکنن و همین شبیه سازی در لامپ های مادون قرمز هم شده که نور قرمز رو انتشار بدن و این نور در واقع همون
رنگی هست که شما برای دانخوری هاتون و برای آبخوری های خودتون استفاده کردید و طیور از این طریق و جوجه ها از این طریق احساس آرامش بیشتری میکنن. مورد بعدی بحث خشک بودن بستر هست. اگر از این لامپ استفاده کنید، بستر اطراف در واقع جوجه های شما میتونن در آرامش کامل باشن. بستری خشک شما خواهید داشت. بسترهای مرطوب معمولاً تولید بیماری میکنن، تولید باکتری میکنن، تولید عفونت میکنن. اینها رو شما میتونید از این طریق از بین ببرید. مورد بعدی بحث کاهش هزینه هاتون هست. از لامپ های مادون قرمز که استفاده میکنید هزینه هاتون تا حدی میاد پایین. میتونید از این لامپ ها در مرداری ها، در پرورش بلدرچین، پرورش بوقلمون، پرورش شترمرغ، همه اینها میتونید استفاده کنید و براتون مغروم به صرفه هست. بسیار کارایی خوبی هم دارن اینها، به شرطی که بتونید در واقع مدیریت خوبی روی سالن خودتون داشته باشید. به غیر از بحث نور و بحث حرارت بتونید که سایر موارد رو در کنار اینها، خصوصا بحث اکسیژن و دما و رطوبت و اینها رو هم در کنار اینها تامین کنید. مورد بعدی که خیلی اهمیت داره برامون بحث سوختن اکسیژن هست. شما ببینید دوستان، در مادر مصنوعی های الکتریکی و مادر مصنوعی های گازی اینها اکسیژن داخل سالن شما رو هم میسوزونن. یعنی اینکه شما یه مقدار از اکسیژن از طریق مادر مصنوعی ها در واقع تلف میشه و هدر میشه که در لامپ های اینفرارد یا IR که به این نام ها هم شناخته میشه شما در بحث مادون قرمز اینها رو ندارید دیگه. این هم یک مزیت هست برای شما که میتونید در واقع از این لامپ ها استفاده کنید. مورد بعدی بحث استفاده از در واقع تحقیقاتی که در رابطه با بحث عصبیت یا عصبی بودن مرغ ها و جوجه ها صورت گرفته. یک آرامش خاصی رو اینها به جوجه ها میدن. یه مقدار از اون تنش های عصبی جوجه ها رو پایین میارن که میشه گفت که از این طریق رفاه و آسایش جوجه ها از این طریق برطرف میشه و شما میتونید جوجه های خوبی رو در واقع داشته باشید. یعنی از این طریق میتونید مدیریت جوجه های خودتون رو در روزهای اول که خیلی سخته توی سالن های خصوصا سالن های مرغ تخم گذار، گوشتی یا فارم های بلدرچین اینها میتونید مدیریت خوب رو داشته باشید. مورد بعدی بحث گردش خون مناسب هست. دمای مناسبی که به بدن اینها در واقع تابش پیدا میکنه و حرارت مناسبی که به بدن اینها میخوره از طریق لامپ های مادون قرمز گردش خون اینها رو تنظیم میکنه، گردش خون اینها رو بیشتر میکنه و به تبع آن متابولیسم خوبی اینها میتونن داشته باشن، سوخت و ساز خوبی میتونن در خوردن داشته باشن. حتی در بعضی از موارد ممکنه افزایش خوراک هم از این طریق اینها داشته باشن. در واقع وزن بیشتری از این طریق میتونن در مرداری ها بگیرن. اینها بودن البته مزایای مربوط به در واقع استفاده از لامپ های مادون قرمز بود. اما در چه ارتفاعی نصب کنیم و به چه تعداد جوجه ما اینها رو در نظر بگیریم؟ لامپ های مادون قرمز چون حالت در واقع سوختگی هم ایجاد میکنن، از نزدیک اینها رو حتما باید در ارتفاع 40-50 سانتی متری شما نصب کنید. این ارتفاعش و شاید بپرسید که به چه تعداد جوجه ما میتونیم اینها رو استفاده کنیم. به ازای 2500 جوجه که شما در مرداری ها دارید میتونید یه دونه 250 وات رو از این استفاده کنید. برای بلدرچین ها، برای 600 قطعه بلدرچین شما میتونید یه دونه 250 استفاده کنید و برای بوقلمون ها میتونید برای 200 تا 250 رأس هم شما از لامپ های مادون قرمز استفاده کنید. اما چه معایب اینها دارن؟ در بعضی وقتا که شکستگی در این لامپ ها ایجاد میشه، اینها گازهایی رو منتشر میکنن در داخل سالن. اینا یه مقدار گازهای سمی و خطرناک هستن که مراقب اینها هم شما باید باشید. اینها رو تمیز کردنشون راحته، میتونید راحت تمیز کنید، منتها مراقب شکستن اینها باشید که در واقع اینها اگر بشکنن یه مقدار گاز تولید میکنن. مورد بعدی بحث سوختگی هست. شما اگر این رو نزدیکتر بیارید و پایینتر بیارید ممکنه پوست جوجه ها سوخته بشه یا عارضه سوختگی در اینها
به وجود بیاد. حتما از این مسائل دوستان پرهیز کنن که بتونن جوجه‌های سالمتری رو هم داشته باشن. این هم معایب‌های در واقع لامپ‌های مادون قرمز بوده. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون حتما معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر نظری داشتید حتما برامون کامنت کنید تا در اسرع وقت بتونیم به نظرات شما عزیزان پاسخ بدیم. خیلی ممنون. خدا نگهدارتون.